سلام. شاید شما هم شنیده باشید که بادام یک منبع عالی برای منیزیومه. اما آیا واقعاً میتونه به تنهایی نیاز روزانه ما رو برطرف کنه؟ و مهمتر از اون، ضد مغذی‌هایی مثل فیتیک اسید و اکسالات در بادام چه نقشی دارن؟ امروز میخوایم با هم به این سوالا جواب بدیم. هر یک مشت بادام حدود 30 گرم چیزی نزدیک به 80 میلی گرم منیزیم داره. برای مردها این یعنی حدود 20% نیاز روزانه. برای خانوما حدود 25%. ولی نکته مهم اینه که همه این منیزیم جذب نمیشه. چرا؟ چون بادام حاوی ترکیباتی به نام ضد مغذی هاست. فیتیک اسید مهمترین ضد مغذی در بادامه. میتونه با منیزیم، کلسیم و آهن پیوند بخوره و جلوی جذب کاملشون رو بگیره. اکسایات مقدار متوسطی داره و ممکنه جذب بخشی از منیزیم رو کم کنه و در افراد مستعد خطر سنگ کلیه رو بالا ببره. تانن‌ها بیشتر در پوست بادام هستند و جذب پروتئین و آهن گیاهی رو کمی محدود می‌کنن. به همین خاطر از 80 میلی گرم منیزیم خام در یک مشت بادام در عمل حدود 24 تا 32 میلی گرم جذب بدن میشه. برای تأمین کامل نیاز روزانه منیزیم، مردها باید حدود 450 گرم بادام در روز بخورن، خانوما حدود 250 تا 320 گرم. ولی اینجا یه مشکل پیش میاد. 450 گرم بادام یعنی حدود 2600 کالری، 6 تا 16 گرم فیتیک اسید و بیش از 2 گرم اکسالات. این مقدار نه تنها بار کالری خیلی زیادی داره، بلکه میتونه در بلند مدت جذب آهن و یوز کلسیم رو هم مختل کنه. ما فقط از بادام منیزیم نمیگیریم. غذاهایی مثل تخمه کدو، عدس، اسفناج و کینوا هم منابع فوق‌العاده‌ای هستند. اینجاست که اهمیت تنوع غذایی مشخص میشه، چون با ترکیب منابع مختلف هم نیاز بدن به منیزیم رو تامین میکنیم، هم جلوی مشکلات ناشی از ضد مغذی‌ها رو میگیریم. یک مشت بادام دارای منیزیم خوب، فیتیک اسید متوسط و اکسالاتیه که قابل مدیریته. یه لیوان اسفناج پخته دارای منیزیم عالیه، اما اکسالات خیلی بالایی داره. یه فنجون چای سیاه تانن زیادی داره، میتونه جذب آهن گیاهی رو کم کنه. پس هر کدوم نقاط قوت و ضعف دارن. هنر ما اینه که ترکیب درستشون رو پیدا کنیم. بادام یک منبع خیلی خوب و خوشمزه منیزیمه، اما به خاطر وجود فیتیک اسید و اکسالات نمیتونه تنها منبع تامین منیزیم باشه. مصرف روزانه یک مشت بادام کاملا امنه، انرژی مفیدی میده و به تامین بخشی از نیاز روزانه منیزیم کمک میکنه. ولی اگر بخوایم همه نیاز منیزیم رو فقط از بادام بگیریم، هم ضد مغذی‌ها زیاد میشن، هم کالری و چربی. بنابراین بهترین کار اینه که بادام رو در کنار سایر منابع منیزیم و با یک رژیم غذایی متنوع مصرف کنیم. اگر این ویدیو براتون مفید بود، یادتون نره لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.